शियायान इमाम ही अصحاب इमाम हैं। امروز دخالت دشمنان در این حوادث اغتشاشات خیابانی مورد تایید همه است. میشینن برنامه‌ریزی میکنن که اول مهر رو در ایران مثلا فرض کنید که مشغول به اغتشاش کنیم. این کاری که حالا دشمن داره انجام میده در این زمینه یک کار انفعالی است، یک کار واکنشی است. یعنی ملت ایران در فاصله کوتاه چند تا حرکت بزرگ انجام داده. این حرکت‌های بزرگ درست 180 درجه نقطه مقابل سیاست‌های استکبار جهانی است. اولیش اون حرکت عظیم مردم به خصوص جوان‌ها بود در قضیه کرونا. این حضور عجیبی که مردم ما و جوان‌ها پیدا کردن در هیچ جای دنیا سابقه نداره. آخریش مسئله اربعین بود، چه راهپیمایی میان نجف و کربلا و کاظمین و کربلا و چه راهپیمایی‌های عظیم داخل کشور به عنوان راهپیمایی جاموندگان. بین این دو اون پدیده بی‌نظیر اون سرود حماسی سلام فرمانده هم بود که از مرزها فراتر رفت، 10 میلیون جوان و نوجوان رو در دنیا با خودش جذب کرد. اینا ناچار شدن عکس‌العمل نشون بدن، یعنی کارشون کار انفعالی است، ابتکار نیست، برای اینکه بتوانن خلاهایی رو که برای اونها به وجود آمده پر کنن. این کارها رو شروع کردن، برنامه‌ریزی کردن، پول خرج کردن. حرکت دشمن حرکت انفعالی است. ابتکار دست ملت ایرانه. मिल्लत तशय्युर की नुमाइंदा आवाज़ अصحاب इमाम 313।